برادرای گل سلام علیکم. دعا گوستم که تمامشون جور باشین، صحتمند باشین. امروز بسیار روز آباد برای واک پر شدم. این وقت هزاره قبرستان هزاره تاون رسیدم. اراده بایپاس دروم کیلومتر کم ضربله کوبال شنم توخ کنی که چی موشه. موسم افسسته، هوا نیه، کم گرمی محسوس موشه. هزاره قبرستان هزاره تاون مینگرنندرو پر از خاک است. اینی مناظر بایپاس خاکی خاک است. حالی شما دوستا رسته مبرم بله بایپاس بالخصوص مو بچای هزاره تاون که در خارج است، در مملکت‌های یورپ، استرالیا، امریکا است و نه این جاگه را بسیار زیاد یاد مونه. کونه یادای از نه از این جاگه وابسته هستند. اینی دیگه مالی بالمشون طرفی روڑی بایپاس تاینا طرف از مون گراوند کرکیٹ است. بچه ها درو بازی مونه. این لبا مزاره قبرستان هزاره تاون. واقع یک بسیار خوب عمل است که انسانی را رگولر بیتنه، سستی نکنه. بسیار زبردست ایڈونچر هم موشه. گای تا مفری گای سلیپ مونی دیگه. احتیاط که است لازمیه این جاگه برادرها. یعنی در مود قریبی روڑی بایپاس رسیدم که اینجا خالی باجریه دیگه. بازم هم کوشش مونم که خود را کراس کنم. خب یعنی شد کراس به کامیابی. خب برادرای گل یعنی بایپاس رسیدک. قوما را دیدی تمام سوبیگا برای واک پر شده. خاکچنگ سیلکین اینا سبزی والا است که رو طرفی هزارگنجی رهیل انتظار گاڑی آیا. بایپاس درو جور که در رهی اردو ایردو رویا جور مونه. بسیار خاکچنگ است ای تیم. انسان بیزار مونه، انسان بخش صحت مایا. لیکن خیال از ما که اینجا الٹا خاد ناجور کنه یا آدم را. یعنی تا هزاره قبرستان ایج معلوم نموشه درو. انتر خاکچنگا خیر دیر آباد هم دو موضوع معلوم نبود مرا که قص پلوشن قص خاکچنگ است. نک طرف مری کالونی ما رفتم سر زمینای حسین. اونجا خوب ماحول است، آب و هوایش صافه. از تمام دوستا گزارش مونم که هر چقدر مصروف باشین برای واک کم سے کم یک گھنٹه ٹیم بور کنین. اگر میخواین صحتمند باشین، اگر میخواین که پیسه که شما در مهنت پیدا کردین و دکتر نخره،
لہٰذا هم کمفرت زون خوري لکه ده از قیمتی وقت تایم برکه ده لازمی برای واک برشونیم. امروز خبر نبودم به خدا که اینجی قدر خاکچنگه، بیخی بدرنگه خاکچنگه. از فایدهش کده نقصانش زیاد میشه. اینی حالتی بایپاسه از خاطری که نو جور میشه، دورویه جور میشه دیگه، خاکچنگ بیخی زیاد است. هیچ چیز معلوم نمیشه. گاڑیا که کم پیش موره بالکل گم میشه. اینی هم کور تو کنین نظارهش را، کورم تمام ستون کریشر والا گرفته میده کده، تقریبا نصفه کور خینا خلاص کده. این سیل میتونین شما بچکچای زارچاون تی وقت خارج است. اونا ای جاگه چکر کلو زدن. ای جاگه خوب ده یاد از نامایا. بسیار افسوزم مونه. یادای کونیشم تازه موشه. بایپاس ده اینزی حالت است. حالت چی زیاد خرابه. بعضم هم خوب مزه میده. اینجوا بس زندگی نام امزی است که انسان هرچند مشکلات باشد، هرچند سختیا باشد، تو باید زندگی رو انجوای کنی. نیلی که زندگی بلی از تو زور شونه. اگر زندگی بلی تو زور شد و زنده ماندن تو بسیار مشکل میشه. زنده شاید بمونی لیکن بسیار میتر ذلیل مونه انسان را دیگه. باید که مضبوط باشی. از هر بیرار فمی تقاضر مونم، از هر فمی تقاضا مونم که از سختترین مصروفیات خو چیم بر کنین برای واک، برای پیکنیک برین برشین یکو جای هواخوری کن، هوا بدلی کن. بسیار فایده داره برای شما. اینجی ٹینکی های آو در آو پر کده راییه. کاری پروردگار است. ایل بی روڈ به انتها آو است در برمایشی. اور ایل بی روڈ که از آرتاون است مردم ازره زندگی مونه. اونجی که هرچند برما میزنه پراویت یا سرکاری اونا که است کامیاب نموشه، آوش خشک موشه. خدا خبر که چی ستوریه، چی قضیه است. اینی روڈ بایپاس نظاره کنین. اگر صبح هم از خواب گابال شدم انشالله طرف زمینای حسین واک مورمونج خوب است. بسیار صاف سوترا آب و هوایه. زمینا سرسبز است. نظاره پس پشت رم کنیم. خاکچنگ توخ کن. گفته از رفیقم یک گانه می خاندک بروری والار تنگ مکت خدا شربیا مرزا در نام مسایسیا مگفت بروری می جبایی خاکچنگ برس رهی تی مو خنده مکدی او یک چند 6 ماه وری که یک سال وری در بروری اونا کوچ کدن بس تو تا کده واپس مری آباد اما خدا شربیا مرزا او هم در یادم آمد امروز. بله روڈ دیگه کلان و ریزه ترانسپورت هیچیم روا دوا است. سامانا بلش روڈ یگو سبزی برده رهیه، یگو سبزی اورده رهیه، یگو ترک بلش میوه لوڑه.
रेज़र डॉक्टर नाम ज़्यादा सा रेज़र डॉक्टर नाम खलोस इनाम अमी कार माल बरदारी मुना रक्षा वाला में चंबले रोड बुर्शदा तो में तने خوب दिगाली बले बाईपास मस्जिद गश्तोश फालतू है तकरीबन खाक ज़्यादा अजराय खालिकाबाद तामुशुम बले ज़ारा टाउन यानी रसेल खनिन राय खालिकाबाद स्ते मोरी तरफ खाना खूब वाक शुदक खूब मज़ाकत ये मड़ाम पर सऊजी रही है। अस्सलाम वालेकुम मड़ाम रही है ये टेम्पस सऊजी हजार गंजी रही है मेवा वाला द चौक लियाबादी बच्चा दुकानदार आज बिरादराई पारा चिनार वाला है ना यानी रोड खालिकाबाद ये रोडारा नौ जोर का था बुद बस खुदा खिना लिबास खोदाई शुरू का था क्या अच्छी वजह शाबाश हस्ता मुमलिकत पाकिस्तान रखी कदर पैसा दरा रोड जोर मुशा बस यक माबाची वापस खोदाई मुशा बाज दबले जोर शुदो जुइशे करोड़ा अरबा रुपया खर्चा मुशा आवाम गए बाढ़ में हो बिरादरा मैंने मोदा खालिकाबाद गलिया खालिकाबाद सुबह गाया सुनसान तबाली मरदमा स्खाव बाल नशुदा ये गो स्कूल सदा खाली नामी राइज इंग्लिश लैंग्वेज एकेडमी माशाल्लाह द हरशन गली बात या स्कूल सेंटर वगैरह मिंगर ने चुमो तारा टाउन अजी मालूम मुशा कि मर्दुम अजमो द तालीम शौक दरा गलिया खालिकाबाद तो आज वजह की सुबह गाया सुनसान अस्ता इलबे मर रोड को दाई शुदा शुम सेल में तने ये रोड आ रहा ताज़ा जोर कदा कादिर नाइल साहब मजीना लिनो को दाई वख्याल मेरे खातिर याओ को दाई का कनेक्शन याओ यानी जम सेल में तने मर्दमा तबाल खावस्ता तो कने जे गो पुरसान कने की खोदाई बराई ची शुदा अगर गुफ्तन वालेकुम करबलाई शतोरन खुद बखैर खुदा बख्शा हाजी सलाम वालेकुम खुदाई बराई कनेक्शन याओ बख्याल मन फाइव याओ मेरे दिखे हाँ बस सही सही जिंजी बख्याल में गो नौ फाइव याओ तरफ था कश्मुना खुदा खबर की ची गबस्ता दाजारा टाउन हर चंद फाइव याओ किताब आयरा हर कारखाना बाज हम किल्लत याओ वजी गुमना मुशा बस खुदा दुआ मनी कि हज़ारा टाउन अजमोरा अजी मसाइल निजात भी दे इंशाल्लाह हर चंद जुद मुशा रोडाई सुनसान खालिकाबाद तो खने यानी मैन होला कैसा बगैर डकना
سیل کنین بچه های از مو که ماشالله در موترسایکل دیگه تیزم که میچلانن فقط بگه خانی از نه در آخری سری پاکستانه دمزوی سپیچی اگر در منکل ازی بیٹکنه من حولا برابر شونه بیٹکنه سیوریج اگر اینا برابر شونه هم خود خورمیزنن اوگارمونه هم یگوی دیگره ناقص مونه از مقتدر قوت های هزارتاون گزارش مونم بالخصوص از قادر نایل برار خو که برای امزی توجه بیده این مین رود است از بایپاس هرچ قص تجارتی مردم که دازره که مردم هزارتاون معمولی تجارت داره اونا اکثر امزی رامایا ٹینکیا و اکثر امزی رامایا یعنی تقریبا نگو 15-20 دنه امزی سیوریج بغیر ڈکنایا خب گفتم اینجا تجارتی مردم ازی رازیاد مایا دیگه اقوام که است که دازره مردم که اینجا معامله داره هولسیلر والا یا ریگ بجری والا یا بس ٹینکیا یا او از خودون مو والا زیرا کلوم آیا دیگه من کلم ازناک اگر تایر زو بوره یک ٹینکی او والا یا تریکتر والا تقریبا 1000 روپیر تاوان مونه یگو کمانی میده کنه یگو تایرات میده کنه یگو شافت میده کنه اونم مثل که یک دنه اینجی 22 تایره موگه دیگه ایره کنٹینر هم اینجی استاسته یک از کلان گاڑی نمزی روڈ مورا مایا چرکی سیده بلی بایپاس برموشه باز از اینجی که است اکثر همی کلان گاڑی ها مورا مایا و همی یالی سیل اینی رین دیگه اینی یک دنه کنٹینر هم اینجی خوبه که استایا چرکی ما دروگوی برنشنم کس خنده کنه بگه یک رای تجارتی است یک رای سیپیک خونیه که تجارتی باشه لیکن مردم هزارتاون هولسیلرای شی کلان کلان تاجرای شی سامان شی اکثر نمزی رای روڈ خالق آباد مایا یعنی توخ کنین یعنی کچا گاڑی اینجی استایا یعنی امزی را مامده و امزی را موره و اونجی که استا تمام سیوریج چی از مو یگو 15-20 جای سوراخ شی بند ایجنیه ڈکنه ایج ندره خلاصه از قادر نایل صاحب گزارش است که شما قدر ترقیاتی کار در درون هزارتاون ڈکنه امزیرم دین خدا نخواسته یگو غریب درایور یگو سرمست بچه موترسایکل والا ایمو امین جی خدا نخواسته یگو جانی نقصان یا مالی نقصان نکنه روڑا هر لبس به ای روڑی تاج محل شادی حال است این تبالی سنسان است مردم خواوه این ارتوق کنیم اینی روڑی هزارتاونه از اینج طرف تا که بوری دیگه مین روڑ هزارتاون خدا نگاه کنه در زی آواز دعا می ماد دارم خدا به حق زی دعاها این مردم ده حفظ و امان خو بیله این مردم را زلالت مفلسی نجات بده این مردم را سیاسی شعور بده تاکه مسائل از نه حل شونه یا غریب صوبیگاه برش ده سی روزگار خو هر کس روزگار شی
दुकान हम ताज़ा वाशुदा रही है आस्ते आस्ते ای از وجه سیاست رو گای موبایل خیسو منم گای اوسو منم که مردمی از رای کم دزیم باره حساس است مگم خدا نخواسته دا ویدیوی میگو جلا کم سیگو سیاسر نیا باز اشار فیملی زوکی جان خلاص کنن گفته اردو زبانه والا که پونگ پونگ تی قدم رک راو تندور ما شده دیگه نان سودا شروع شده مردم من از خواو بال میشه پس نان خریدو مایا گرمی زیاد است گلونو بیخ خوش کشتم مین روड هزاره ټاون شمو هیچیم نظاره خوب معلوم میشه بله روډا کس نیه روډا خالی السلام علیکم مردم تازه برای واک برشو در رهیم ما واپس خانه خوریم چوک جوجو رسیدی یک لبه چوک جوجو این دیگه بغل چی این طرف بال و این طرف تا همزو که اولیای مردم آرسیسی شد خانه پخته شد 2 منزله شد درختار منچی کردن خوبصورتی علاقه ختم شد خیر و برکت ختم شد حال اولیا بلند بلند است لیکن درونش بسیار پست قامت آدم ها میشنه هم از لحاظ فکر خو هم از لحاظ اخلاق خو همو وقتا که اولیا کچه بود خاک و گل بود چتایش بلیش تیر بود بله تیر چتایی آوار مشود بزرگ گل مکرد امو زمان مردم دلایش فراخ بود یک دیگه برداشت مکرد نفرت ها کم بود مهمان نوازی زیاد بود حال اولیا شده پخته مردم مهمانم خوش نداره چرا مگه د 5 لک روپیا مو خانه خو رنگ کده اولاتایش ما دیست خو میز نور میله مونه رنگ مور خراب مونه او زمان رنگ منگ نبود دیگه مردم 2 سال بعد 5 کیلو چونه میورد د 25 روپیا ور چونه مکد خالی بس حالی خو کجا دیگه حالی انت بیلدینگ ها است انت بیلدینگ ها لا کروڑا روپیه بلیش خرچ شده مگر ایش با درد نمخوره یه دکان شیر آقا است صبحگاه ماشاءالله درو گاڑی لوٹ کده رهیه شیر آقا ازمو و علیکم السلام چطور هسته اینا همایش خوردنیه شیر آقا یا او چکدنیه او شیر آقای تفتفی اینا صبحگاه است اینا بسیار خوب بچه کرونا همسایه بودن اینا
خدای را صحت و سلامتی بده. یک مهنت کش بچه است. کرم مولای دیگه. شما بگین چطورین؟ شب شما خوب میگذره یا روز؟ شیرقای چفچفی دیگه اینا یک با اخلاق مردم هستن، از برادرای قنداریان که از ما که اکثر از مزاق منم بسیار اینا وسیله دارن، برداشت دارن، اخلاق داره، تمیز داره. اگر همی قسم مزاق ما که دیگو بچه ملیخ کنم مر که دیگ نیم خشتی ده پس سرم میز ناخیر شی. این شیرقای چفچفی بغمی شیج نیه که مرا میگه یا دیوارار میگه شیرقا خویر بس با یوتیوبی ما توخ کو دیگه ایسا خان چنگیزی ها اگر توخ نکردی بس خوب نیه دیگه ای زرنج تور پینچر میکنی. خدا حافظ دیگه شیرقا، خدا حافظ. یک لحظه شیرقا رم تنگ کردم. بسیار مهنتی مردم اینا ماشاءالله. اونجا دکان پرچونم داره، اونجا سوبیگا بابیش میشنه بزی مور اینجا مال سپلایی مونه ده حساب هولسیل بس بیگایی خود زی ده دکان میشنه. و اکثر از برادرای قنداری از مو هنرمند هستن. این علی شمور مبرم گیری یک هنرمند از نه. سلام علیکم. چی اول الله خوب بخیر هستین؟ وقت چای خوردن؟ اینام از شکر کرم مولای صبح شم بخیر. اینا یک با هنر فرد از علاقه است که این از چیزا جور مونه. اینا چاقوایا تور تیشه ورتیزم مونه. هر کس در خانه چاقوایش کن شده دیگه شده و اینج رابطه میتنه. از ما رکشه ولا؟ رکشه ولا کونه کار نمانده دیگه، کونه کار نمانده، رکشه زیاد شده. بله رکشه دو نمبر کلو شده. باز اینج دیگه اینا لیو باید که ترافیک ولا امو متعلقه اداره باید که اونا روکتام کنه، لیکن نمونه دیگه دقیقه همش نیست. رکشای دو نمبر بیخی زیاد شده، در بین بازار بسیار کلویه، کس پرسان نمونه دیگه. بسیار زیاد اون سر هر گلی دادن استای دیگه نه. یعنی ایجادات ازی با هنر فرد ازی علاقه است ماشاءالله. اینا رو توق میتنین شما. یعنی چاقوا برای قصابای اینا بسیار خوب. یک چاقور ده چند دیر جور میشه؟ چند گنجه؟ 3 ساعت. نه ده چند گنجه جور میشه؟ چند وقت میگیره یک دانش؟ 1-2 گنجه وقت میگیره. یک دانشه؟ خب بس خوبه اوقس وقت نمیگیره دیگه. دسته جور میشه و ریش کتایی میشه. دیگه بسیار خواری داره. بس ده 300 روپیه؟ ارزانه دیگه. 300 هم خواریش والله بیارزه. یعنی چاقو است تقریبا نیه. نه بالکل بالکل. ولی این ماشین شما استعمال مونین بجلی مخرج قز بجلی کش مونن برای تیز کدویش دیگه بسیار خواری میکشین. والا در حساب خواریشم 300 روپیه واقعا کم است. ورچه خدر خوشنمای دیسته زدین اینا را. یعنی برای گل باغچه است دیگه یک اوزار. رمبی باغچه هم گفته میتنین، رمپی گل هم گفته میتنین. خاگاره که دزی نرم مونه برای گل کشت کدو. خو کاکا دیگه خوش باشی. خدا حافظ دیگه رفتیم. جور باشین. تشکر زیاد. خدا حافظ. یه هنرمندم از برادرای قنداری از ما بود. صبحگاه دکان خواست کدب ناشتم داره و چای صبحم در دکان خورده رایی بود. بسیار یک بهترین هنر داشت. چاقو امو اوزار کچی قالین
قالین بافی موشه اون زوم جور مونایی مردم هزار تاون بیله د جلجول آماده بلی روड است است نفرا معلوم موشه دانه دانه از خانه خبر موشه یو وقت پیش هتل عزت الله رسیدم. خب برادرای گل ویدیوی ما را توق کردین بسیار تشکر شما یوٹیوب چینل از ما را لایک کنین سبسکرایب کنین اور بیل آیکن شم دین لازمی کامنت کنین تاکه حوصله افزایی از ما شنو اور برای شما مزید امیت خوب ویدیوها جور کنم. این حال د گلی خو رسیدم اثر سر زی گلی خانه ما طرف خانه ریم دیگه نزدیک کدوم گلی خود ما میتونیم فول سمسانه د پیدل راگشتو اسپیډ از ما بیخی تیزه دیگه بسیار زود رسیدم همزو که از خانه بور شدم ولی واپس د خانه که میرسم بسیار کم وقت لگید دیگه مرا یک مرتبه باز بسیار مهربانی شما تشکر شما که ویدیو رو کردین از شما گزارش منم که یوٹیوب چینل مرا زیاد سے زیاد لایک کنین سبسکرایب کنین بیل آیکن چی دین یعنی درخت را ما کشت کرده بودم بسیار گریزه شاخله بود ولی ماشاءالله یک کلان درخت جور شده این تقریبا 4 ساله درخت است این خانه ما رسیدک دیگه حالی ما اختتام منم ویدیو را بسیار تشکر شما دوستان بسیار زیاد تشکر خداحافظ